سلام، به یه تکشوی دیگه خیلی خوش اومدین. تکشو این هفته به یکی از بزرگترین مسابقات رباتیک توی کل دنیا در کشور پرتغال رفته. این بار توی شهر لیسبون بین کلی تیم مختلف رقابت سر ساخت بهترین ربات ساله. 12 تیم مختلف از 7 کشور دنیا اینجا اومدن تا بین رباتاشون با همدیگه مسابقه بدن و غیر از اون اشکالاتشون رو با همدیگه برطرف کنن، از هم ایده بگیرن و همینطور دنیای رباتیک رو بیشتر و بیشتر پیشرفت بدن. و توی مسابقه راکین ربات هم مثل هر مسابقه دیگه‌ای برای فعالیت‌های این ربات‌ها موضوع به خصوصی در نظر گرفته شده. 2 تا موضوع هم براشون انتخاب کردن که یکی از اونها ربات‌های صنعتی هستن و یکی دیگه‌شون ربات‌های خونگی. ربات‌های صنعتی که جریانشون کاملا مشخصه، از همون روز اول توی صنعت همیشه از ربات‌ها استفاده می‌شده، اما این ربات‌های خونگی چرا به این تازگی‌ها اینقدر دارن مد میشن و ازشون استفاده می‌کنن؟ Hi Pedro. Hello. Sara, very nice to meet you. پروفسور پدرو لیما مسئول برگزاری مسابقات راکین ربات میگفت چون جمعیت دنیا همینطور داره به سمت پیر شدن میره، نیاز به ربات‌ها در آینده واقعاً احساس میشه تا شاید اونا به کمک روزای پیریمون بیان. پدرو میگفت شرکت در مسابقاتی مثل راکین ربات اهمیت زیادی داره برای اینکه علاقه‌مندان به رباتیک میتونن به هر چیزی که در این زمینه نیاز دارن توی همچین جایی دسترسی پیدا کنن و همینطور خودشون رو پیشرفت بدن، چون مسابقات سخت‌تر و سخت‌تر میشن و اونها هم به نسبت باید اطلاعات خودشون رو بالاتر ببرن. از طرف دیگه از این طریق میتونن در دنیای رباتیک شناخته بشن و به راحتی کار پیدا کنن و حتی جذب کمپانی‌های بزرگ و معروف بشن. اون میگفت که تیم‌ها از کشورهای مختلف اول تصمیم میگیرن که میخوان توی کدوم بخش مسابقه شرکت کنن. راکین ات هوم که مربوط به ربات‌های خونگی میشه و یا راکین ات ورک که ربات‌های صنعتی رو پوشش میده. برای شرکت در مسابقه، تیم‌های مختلف اول باید توانایی‌های خودشون در رباتیک و کارهای رباتایی رو که طراحی کردن برای اونها به صورت کتبی بفرستن و همینطور اگه ویدیوهایی از رباتشون در حال عمل دارن تا با توجه به این اطلاعات برای مسابقه انتخاب بشن. تیم‌های امسال شامل پرتغال، بریتانیا، مکزیک، آلمان، یونان، هند و اسپانیا می‌شدند. Thank you very much for your time, Professor. Thank you. Thank you. Cheers. مسابقه راکین ربات در یک سالن بزرگ یک ساختمان قدیمی برگزار شده بود که به 2 قسمت تقسیم شده. یک قسمت اون به شکل یک خونه طراحی شده بود و بخش بعدی فضای ساده شده یک کارخونه بود. تیم‌های مختلف به نسبت رباتاشون باید همین فضا رو در دانشگاه خودشون شبیه سازی می‌کردن تا بتونن قبل از مسابقه خودشون رو آماده کنن. ساخت این 2 زمین مسابقه 2 روز کامل طول کشیده بود. خب الان ربات تیم پرتغال رو داریم که وارد زمین مسابقه شده. من اول یه چیزی رو براتون توضیح بدم که این ربات‌های خونگی باید یه سری وظیفه‌های مختلف و یه سری مأموریت مختلف رو انجام بدن که بتونن به نسبت اونا امتیاز بگیرن. حالا این مأموریت‌ها چی هن؟ یکی اینکه بتونن راه خودشون رو بین وسایل مختلفی که توی این اتاق براشون چیدن پیدا بکنن. کار دومی که باید انجام بدن اینه که بتونن افراد غریبه و آشنا رو از همدیگه تشخیص بدن و به نسبت همینم رفتار درست رو انجام بدن و غیر از اونم یه سری کارها براشون در نظر گرفته برای کمک به این مادر بزرگی که مثلا این خونه برای اونه و بعد بتونن اون کارها رو انجام بدن. ولی خب بگم همه این مأموریت‌ها با هم دیگه خیلی پیچیده است. امروز روز اول زیاد به بچه‌ها سخت نمیگیرن، دونه دونه ازشون این کارها رو امتحان میگیرن و بعد اینا میفهمن که تو چه چیزایی ضعف دارن، چه مشکلاتی دارن، میرن اونا رو حل میکنن و روزهای بعدی برای مسابقه پیچیده‌تر برمیگردن توی همین زمین مسابقه. کم کم تیم‌ها داشتن خودشون رو برای روز اول مسابقه آماده می‌کردن. امروز از اونها خواسته شده بود که وظایف ساده‌تری رو انجام بدن.
خب حالا اتفاقی که قرار بیفته، قرار تیم‌های مختلف رباتاشون رو بیارن اینجا و یکی از مهمترین امتحانات یعنی آبجکت ریکگنیشن یا همون تشخیص اشیاء رو انجام بدن. میارن یکی یکی این نزدیک بندازمش، یکی یکی این شی‌های مختلف که جلوی من هست و میارن جلوی اینا میذارن و میبینن که آیا این ربات این اشیاء رو تشخیص میده که چی هستن یا نه. متاسفانه هنوز اونقدر پیشرفته نیستن که بتونن بگن این مثلا لیوان پپسی، این یکی مثلا لیوان چای، یا به این شکلی که بخوان همه رو قشنگ براتون توضیح بدن. برای همه اینا کد بندی کردن، گروه A رو داریم، B رو داریم و C رو داریم و شماره بندیشون کردن. میتونن بگن مثلا این شماره 4 از گروه A یا شماره 3 از گروه B و به همین صورت. This is object D1 of class D. I am ready for the next object. Okay, C1, that's correct. C1 درسته؟ C1 درست گفته؟ So it's recognized a Mac, which is correct, but again, wrong Mac. نمیدونم اینا از ربات چه انتظاری دارن. مثلا 2 تا لیوان دقیقاً هم شکل رو میذارن جلوش، بعداً خب اشتباه میگه ربات دیگه، بعد میگه که این لیوانه رو سفیده رو با این سیاهه اشتباه گرفت ولی شکلشون دقیقاً یکیه. ولی خب این خانم به من میگه چون که کلی مثلا سایه و اینا روی این لیوان افتاده برای همین قاطی میکنه. منم قاطی میکنم. اما اتفاقایی هم که اینجا داره میفته داره به صورت زنده استریم میشه که همه دانش آموزهای مختلف بچه‌های مختلف دور کشور اینا رو ببینن و کلا تشویق بشن توی زمینه رباتیک. این یکی حتی حرف هم نمیزنه، به صورت نوشتاری تمام اطلاعاتو داره میفرسته به روی کامپیوتر داورا که چه شیئی داره میبینه. آفرین، که درنده شد. Robot lover. خب دوستان، یکی از چالش‌های اصلی که برای ربات‌های صنعتی امروز در نظر گرفتن اینه که یه سطح به خصوص و یه سری نقاط به خصوص رو شناسایی کنه و یه مسیر به خصوص رو دنبال کنه و اون مسیری هم که براش امروز در نظر گرفتن این خطیه که اینجا می‌بینید. اتفاقی که میفته، شما میتونید حدس بزنید که چطور میشه توی صنعت همچین چیز خیلی خیلی مهم باشه که این ربات بتونه این مسیر رو به طور دقیق طی کنه. برای مثال اگه ربات داره یه جای به خصوصی رنگ میزنه یا داره مثلا یه چیزی رو برش میده، این که اینقدر دقیق بتونه این کار رو انجام بده خیلی خیلی مهمه. و همینطور که این ربات داره این خط رو طی میکنه، مسیر این خط رو طی میکنه، اون بر داوران نشستن و دقیق بودن اینو دارن بررسی میکنه. من فقط یه توضیح خیلی کوچیک بهتون بدم که سیستم این ربات چطور کار میکنه. در حقیقت خیلی مشابه همون دستگاه کینکت مال ایکس باکس هستش. جوری که کار میکنه، داخل این ربات یه دوربین با کیفیت خیلی بالای 3 بعدی وجود داره و همینطور اینکه پرتو نور اینفراد از طرف خود ربات پخش میشه روی هر سطحی که اون ربات داره بهش نگاه میکنه. برای مثال فکر کنید این یه شیء به خصوصیه که این ربات میخواد بررسیش کنه یا یه مسیر به خصوصی رو روش طی بکنه. این نور اینفراد که روی این جسم پخش میشه با همکاری اون دوربینی که براتون توضیح دادم خیلی قشنگ میتونه ببینه این برآمدگی‌ها کجاست، این فرو رفتگی‌ها کجاست و از همین طریق خیلی قشنگ میتونه تشخیص بده که این شیء اصلا چی هستش، چه کاری باید انجام بده باش و کار خودش رو کلاً کامل کنه. برای اینکه داورا بتونن تیمای مختلف رو به صورت کاملا عادلانه قضاوت بکنن، نمیتونن فقط از چشم خودشون کمک بگیرن، به خاطر اینکه باید تمام حرکت‌ها رو به صورت میلیمتری تشخیص بدن. واسه همینم دارن از تکنولوژی موشن کپچر برای این کار استفاده میکنن که سر تا سر کل اینجا، اونجایی که مسابقه میدن ربات‌ها با هم دیگه، کلی دوربین مختلف کارگزاری شده که این دوربین‌ها از طریق نور اینفراد میان و حرکت و جای اصلی ربات‌ها رو به صورت کاملا دقیق تشخیص میدن. و تکنولوژی موشن کپچر رو که هممون میشناسیم دیگه، توی خیلی از فیلم‌ها، توی انیمیشن‌ها و همینطور بازی‌های مختلف خیلی ازش استفاده شده. ولی چجوری اینجا دارن از این تکنولوژی استفاده میکنن؟ بهتره که یکی از داورای خود اینجا برامون توضیح بده.
Matthew, very nice to see you. How you doing? متیو یکی از داورای مسابقه برای من توضیح داد که اونا در حال بررسی یه سیستم ردیابی هستن تا به کمک یک داور خارجی که در واقع همون دوربینای اینفرارد هستن از کارکرد دقیق ربات‌ها مطمئن بشن. طرز کار این دوربین ها به این صورته که روی ربات ها یک سری نقاط مشخص وجود داره که این نقاط همین گلوله‌های منعکس کننده نور هستن. این دوربین های اینفرارد میتونن مکان دقیق این گلوله‌های مخصوص رو تشخیص بدن و این اطلاعات رو به روی کامپیوترها بفرستن و بعد هم یک نرم افزار مخصوص با محاسبه این اطلاعات به صورت زنده مکان دقیق ربات رو به ما میگه. خطای این دوربین ها کمتر از 1 میلیمتره که چشم انسان هیچ وقت نمیتونه به این دقت کار کنه. توی قسمت ربات های کاری 17 دوربین و توی قسمت خونه 12 دوربین کارگزاری شده بود. So at the end of the day, it is the system that decides who the winner is rather than the... سوالی که برای من پیش اومده بود این وسط این بود که اگه یه داور به صورت اتوماتیک داره مسابقه رو داوری میکنه پس کار بقیه داورای این وسط چیه؟ متیو در جوابم میگفت که اونها در واقع سازندگان این سیستم هستن و همیشه باید مطمئن بشن که سیستم داره کارش رو درست انجام میده. در آخر مسابقه سیستم یه سری شماره رو به ما تحویل میده که از روی اونها میشه رتبه هر تیم رو تشخیص داد. Well, thank you very much. Good luck with everything. Thank you very for your much. time. بعد از اینکه داورها یک سری از اشکالات تیم‌ها رو بهشون میگفتن، اونها میتونستن این اشکالات رو در اتاق دیگه‌ای با همکاری همتیمی‌هاشون و حتی رقباشون برطرف کنن. به کی نگاه میکنی؟ این ربات تیم اسپانیایی که داره الان چک میکنه ببینه من کیم جلوش وایسادم اینجوری. تیم اسپانیا هر کدومشون از دانشگاه‌های مختلف هم کشور اومدن و دور هم دیگه جمع شدن که این ربات رو برای این مسابقه آمادش بکنن و هر کدومشون پشت یک کامپیوتر نشستن و دارن روی کارهای مختلفی که این ربات میتونه انجام بده کار میکنن. میخوام با یکی از افراد تیم صحبت بکنم ببینم داورا چه اشکالایی به این ربات گرفتن. کریستینا از تیم اسپانیا میگفت که اونها دارن رباتشون رو برای مسابقه فردا آماده میکنن. من پرسیدم که افراد تیم چطور با هم همکاری میکنن و کریستینا توضیح داد که هر کدوم از اعضای تیم متخصص در کار بخصوصی هستن. مثلا خود اون تشخیص اشیا رو به عهده داشت و به همین نسبت یک نفر مأمور راهیابی بود، یک نفر تشخیص چهره و. در آخر هم ازش پرسیدم که مسابقه امروزشون چطور بوده که گفت زیاد چنگی به دل نمیزده چون اشتباهات زیادی داشتن که باید امشب بیدار بمونن و همه رو برطرف کنن. All the best for tomorrow. بالاخره روز آخر مسابقه از راه رسید و تیم‌ها هیجان بیشتری دارن. امروز تیم‌های باقی مونده باید کارهای پیچیده‌تری رو انجام بدن و تمام وظایفی که براشون در نظر گرفته شده رو کامل کنن. یکی از مأموریت‌های ربات‌ها تشخیص چهره بود. Please open the door and wait for me. خب الان هی افراد مختلف میان اینجا زنگ میزنن، بعدن این از روی شناسایی چهره میفهمه که آیا میشناسه در رو براشون واگو کنه یا نه. خب این الان تشخیص داد که پستچی بوده دم در و بهش گفتش که وسط رو بذار دم در و بعدم خیلی ممنون برو بیرون. Sorry, I do not know you. I cannot open the door. آقا میگه نمیشناسم در رو باز نمیکنه. دم ربات پرتغال گرم که همه مأموریتاشو درست انجام داد. حالا باید همین مأموریت‌ها رو همه ربات‌های دیگه هم انجام بدن. خوبه کسی هم نمیتونه زنگ بزنه در بره، چون که الان یکی زنگ زد گفتش که هیچ کسی پشت در نیست.
البته یه سری مشکلات هم مثل این ممکن بود که برای ربات‌ها پیش بیاد. Person is Drakimbo. Hello, Dr. Kimball. Open the door and come in. اشتباه گفت. غریبه رو راه داد. غریبه رو غریبه رو راه داد داخل. دزد این آقاه. مسابقه ربات‌های صنعتی هم توی همین زمین کناری داره اتفاق میفته، ولی اینا رو کسی زیاد تحویل نمیگیره. همه توجه‌ها سر اون ربات‌های خونگیه. همه دارن آماده میشن که رباتاشون رو بیارن توی زمین. و همه میگن خیلی سعی کنید ساکت باشید، چون که این ربات‌ها از طریق سیستم تشخیص صدا کار میکنن و اگه همه بخوان صحبت کنن یه جورایی گیج میشن. مشکلی هست کارم براشون حل کنم من. داداش این کار نیستی، خب چرا نیایی؟ خیلی کم بد بلندش کرد. آقا این ربات کارشون بود که بره یه سری پیچ و مهره به خصوص رو پیدا بکنه توی اون قفسه‌های اونجا، بذارشون توی این جعبه کوچیک آبی، بعد بیاره بذارشون روی این پلتفرم. همه کارو درست انجام داد، فقط آخرش نزدیک بود همه چیو برسه داغون کنه. مثل منه یه جورایی کار کردن. مأموریت ربات‌های صنعتی تشخیص صدا، تشخیص اشیا و طی کردن یک مسیر به خصوص بود. این ربات‌ها انقدر شبیه همدیگه بودن که ما سر در نیاوردیم کدوم مال چه تیمیه. اون طرف سالن نوبت ربات‌های خونگی بود که دستوراتی که مادر بزرگ بهشون میده رو انجام بدن. مثلا براش نوشیدنی بیارن، مهمون رو به خونه راه بدن یا حتی کرکره رو بالا و پایین بکشن. کی میدونه شاید در آینده سالمندان اولین کسایی باشن که ربات‌ها توی انجام کارا بهشون کمک میکنن. میگه کرکره رو بکش بالا. دوباره بلندتر بهش میگه کرکره رو. First to open the blinds, is that correct? البته مأموریتی که هیچ کدوم از ربات‌ها نتونستن انجام بدن بالا و پایین آوردن کرکره بود. میگه برو خونه، نمیره خونه. چرا نمیره خونه؟ نمیدونه. I understood go home, is that correct? مموری موبایلم فول شد حالا همین موقع. بالاخره مسابقه تموم شد. حالا دیگه وقت اون رسیده بود که همه با هم به یه سالن دیگه بریم تا برنده اصلی راکین رباتس 2015 مشخص بشه. هر کدوم از تیم‌ها در انجام کارهای متفاوتی تونستن جایزه بگیرن، ولی جایزه اول در بخش ربات ادورد به تیم بریتانیا رسید. کشور آلمان و پرتغال به صورت مشترک برنده بخش ربات‌های خونگی و تیم آلمان جایزه بهترین تیم مسابقات امسال راکین رباتس رو از آن خودش کرد. Hola presente per una bessere Sara Brekene Amir که برنده سپرین نیوز. خب دوستان نوبت به خبرهای این هفته رسید. اول از همه اینکه شرکتی به اسم یو یه تلفن هوشمند دیگر رو وارد بازارا کرده. آره یه تلفن هوشمند دیگر رو وارد بازارا کرده که خودشون گفتن که این پرقدرت ترین تلفن هوشمندی هستش که تا حالا وارد بازار شده. تا حالا کجا بودن؟ آره من نمیدونم واقعا، اما این حرفشون رو من اصلا قبول ندارم، چون که صفحش 5.2 اینچه، 4 گیگ رم داره
نمیدونم 21 مگاپیکسل کامراش هستش و کلا من هر چی راجبش میخوندم زیاد همچین برتری نسبت به جدیدی نداشتش تلفن‌های به دیگه نسبت بقیه. ندیدم. یعنی فوقش بخواد باشه مثلا نوت 5 سامسونگ نوت 5. باشه. من فکر کنم به خاطر قیمتش بوده که گفتن، یعنی یه جوری آره چون که قیمتش پرقدرت‌تره. قیمتش خیلی پایینه، حدود 350 پوند هستش که خیلی برای خیلی این کارایی که داره خوبه، قیمت خوبی هست. آره. یه خبر همچین مختصر و مفید، این هفته اولین وبسایتی که به وجود اومد توی دنیا 25 سالش. همین. امسال کلی از دولت‌ها قراره که کارهای خیلی خوب و سازنده‌ای انجام بدن توی بله. کشورشون، مثلا توی کشور هند به خاطر اینکه به خانم‌ها خیلی تجاوز میشه، تمام تلفن‌هایی که از سال 2016 بیرون میان قراره که آژیر خطر روشون وجود داشته باشه. کارگزاری و اگرم تلفن شما یه وقتی نداشته باشه میتونین ببرین و به صورت مجانی این سیستم رو روش کارگزاری بکنین. البته اگه توی هند زندگی بکنید این کارو براتون انجام میدن. همینطوری که سیستم تاچ سنسیتیوی که اپل امسال اومد روی موبایلاش معرفی کرد که نسبت به مقدار فشاری که شما روی موبایلتون میارید میتونید کنترل‌های مختلفی داشته باشید. این مثل که توجه اکثر کمپانی‌های تکنولوژی رو جلب خودش کرده. آره اپل بیچاره یه کار میکنه بقیه میان تقلید میکنه. اینجوری که من خوندم بین 25 تا 30% تلفن‌هایی که توی سال جدید قرار وارد بازار بشن این سیستم روشون کارگزاری خواهد شد. خبر آخرمونم از لندن. گفتم دولت‌ها قراره کارهای خوب بکنن. از امسال توی لندن قراره این دوچرخه‌های شهری هستن که میتونی خیلی راحت سوار بشی، از جایی بری جای دیگه دوباره دوچرخه رو همونجا بذاری. این دوچرخه‌ها قراره یک سیستم لیزر روشون کارگزاری بشه برای اینکه جلوگیری بشه از خطر، برای امنیت بیشتر. دقیقاً. و شما وقتی که دارین توی شب رانندگی میکنین یه علامتی روی زمین میفته که ماشینای دیگه خیلی راحت دیگه اون علامت رو میتونن ببینن و خطر تصادفات مخصوصا سر پیچا خیلی کمتر. دقیقاً این علامت حدود 6 متر جلوتر از دوچرخه میفته که از راه دور اینا قشنگ دیده و شناسایی بشن. بله. چرا هنوز اینجا نشستی تو؟ من برم برو پیش نریمان. چطور نریمان؟ خوبی، خوشبختی تک اسمارت این خیلی هفته. ممنون، مرسی. بگو ببینم این چی اینجا باز کردی؟ آره ببین، آره اینجا خودم بهتون ببینیدش. یه اپلیکیشنیه که مال گروه گاردین پروژکت هستش. ببین خیلی وقتا واسه ما گزارش‌ها میفرستن توی گزارشگر یا مثلا تظاهراتی اتفاق میفته توی ایران، میخوان مردم همه چهره‌ها معلوم نباشه. خیلی راحت با این دوربین با این اپلیکیشن عکس‌ها رو میگیریم، همون موقع تارش میکنه اپلیکیشن و خروجی اون میده. یعنی دیگه نیازی فتوشاپ و این بازی‌ها نداره. این بازی این بدبختی‌ها رو بکشین فتوشاپ و سه باز کن. حالا اسم اپلیکیشن رو می‌خوای به ما بگی؟ یه اسم سختی داره، من حالا میخوام تلاش کنم میتونم اینا ابسکورا کم، درست گفتم؟ ابسکورا کم. همونه دیگه، همون تو مایه‌است. آره. ولی اسمش رو می‌بینید روی صفحه. خب چجوری حالا کار میکنه؟ وقتی اپلیکیشن باز می‌کنیم سه تا گزینه می‌بینیم که ما می‌خوایم حالا گزینه نیو پیکچر بگیم، می‌خوایم یه پیکچر الان بگیم. آره عکس الان بگیم. ویدیو هم می‌تونیم. آره ویدیو هم می‌تونیم، از ویدیوهایی که قبلا ضبط کردیم می‌تونیم لود بکنیم توش نشون بدیم چه جوری. حالا من یه عکس بگیرم از بچه‌های پشت صحنه که اینجا وایسادن. آره ببینیم چه جوری هستش. خب من الان عکس رو گرفتم. بعد این عجیبه که یه تیک داره اونجا، من تیکو میزنم. وقتی که تیکو زدم اپلیکیشن شروع میکنه اون صورتایی که توی صفحه یعنی تو اون عکس هستش رو دیتکت کنه، یعنی تشخیص بده. آها، تشخیص چهره است. آره مثلا دو نفر تشخیص داد، من زوم بکنم ببینید. آره دو نفر صورتشون معلومه. ولی کامرامنمون که پشت دوربین بود ولی منم میتونم اونجوری روی کامرامان صورتش بزنم، کامرامانم انتخاب کنم. خب خیلی راحته، یعنی چیز سختی نیستش. بعد میتونم همه رو خیلی آپشن مختلف روش کلیک بکنی. درسته. میتونیم یه نه شکلک روش بذاری. آره. بعد یه گزینه دارم بالا که علامت دیسک فلاپی، این فلاپی دیسک های قدیمی یادته؟ آره. رونا میزنیم که سیو بشه. بعد اینجوری میتونیم وقتی که اون عکسی که واسهتون درست شده رو حالا واسه گزارشگر من و تو یا واسه هر جایی که میخواید بفرستید. دقیقاً. خب پس شما این از فیلم و عکستون رو میگیرین، یا دکمه داره اونو میزنین قشنگ سیوش میکنین توی موبایلتون، بعدم از همون طریق میتونین بفرستینش به جاهای مختلف. دقیقاً. از طریق اپلیکیشن یعنی شما نمیتونین مستقیما بفرستین. نه، باید اول سیوش بکنید. باید اول سیو کنید توی فوتو گالریتون بعدش بفرستید. خیلی چیز خوبی بود واقعاً. حتما هم امیدوارم همتون استفاده بکنین. حرف آخر مثل همیشه با هشتگ تکشو توی توییتر با ما در تماس باشید، با فیسبوک ما مناطو تیوی اونجا بیا کامنت بذارید، ویدیوهای جالبی اونجا میذاریم و ایمیل ما هم که دیگه خیلی سر شلوغه این روزا دیگه. آره مرسی نریمان، ممنون، میبینم دفعه بعد.
خب دوستان کل برنامه راجع به ربات بود. از من دیگه چه انتظاری دارید جز اینکه براتون ربات کلا درست کنم و براتون برنامه ریزیش کنم که کارهای مختلفو برامون انجام بده. رباتی هم که براتون در نظر گرفتم از شرکت مکانو تک هستش که چیزی که من روش دیدم اینجا نوشته 600 تا قطعه مختلف داخل این ربات هست که من باید اینا رو سرهم کنم. فکر کنم یه چند روزی پاش هستم دیگه. شروع کنیم ببینیم چی میشه. خب دوستان حدود 5 روز بعد در حالی که موهای من بلند شده و رو به سفیدی بی‌گرایت بالاخره تونستم دوست خودمون خوبمون رو درست کنم. همینجوری که ببینید آماده است، فقط ببینیم که کار میکنه اصلا یا نه. برنامه ریزی این ربات فوق‌العاده ساده بود. یکی از راهاش این بود که به طور صوتی به اون دستور انجام کارایی رو بدیم که از قبل توش برنامه ریزی شده بود، مثل های فایو. های فایو. اصلا با های فایو هم حال نکرد. دنس، کانگ فو، فورورد، یه جلو، استاپ، بکورد، استاپ. خب یکی دیگه از کارهایی که من میتونم بکنم اینه که دکمه رکورد دوستمون رو بزنم. بعدا این میتونم خیلی راحت حرکتش بدم، باهاش صحبت کنم، حرف بزنم. چقدر صحبت میکنه، چقدر صحبت میکنه. بعد این تمام کارهایی که من میکنم و یادش میمونه، توی حافظه‌اش میمونه و بعد دوباره تکرارش میکنه. ببینیم چطور میشه. به تکرار خوش اومدید. دستاشو من بالاتر برده بودم. با استفاده از اپ این ربات هم میشه به راحتی حرکات مختلف رو روی اون ضبط و سیو کرد تا ربات اونها رو برامون انجام بده. پیچاش همش وا میشه 20 بار تا حالا. اینم اسباب بازی جدید آقای امیر. بله اسم نذاشتی واسه؟ چرا قاسم؟ قاسم چی؟ بله دوستان اینم از یه تکرار دیگه که به پایان رسید. ممنون که این هفته من سارا رو همراهی کردید. بله آدرسامون رو روی صفحه میبینین، یادتون نره حتما با ما در تماس باشین و اینکه تا هفته دیگه از من و سارا و قاسم جون خدا نگهدار.